توی ویدیو قبل یاد گرفتیم از فعل اتر استفاده کنیم برای دسکریپسیون اشخاص توصیف. توی این ویدیو میخوام از فعل avoir استفاده کنیم. فعل خیلی ساده بچه‌ها. خب کنجوگزانش بر بچه‌های ابتدایی. avoir یعنی داشتن. j'ai، tu as که خودشون میگن تا، il a، elle a، on a، nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. Avoir l'air plus adjectif. avoir رو کنجوگه میکنی، l'air به اضافه adjectivی که مد نظرته. semble میمونه، مثلا اینطوری به نظر میرسه، ظاهرش اینطوریه. Ces propositions ont l'air intéressante. intéressante یعنی adjective اینجا اکارد پیدا میکنه با سوژمون. یعنی چی؟ یعنی proposition. وقتی سوژت یا یه شخص باشه یا یه انیمال یعنی حیوان باشه، اونجا چطور عمل کنیم؟ بریم ببینیم. Cette fille a l'air gentille. Cette fille a l'air gentille. Ce chat a l'air mignon. یعنی وقتی که سوژت شخص یا انیمال حیوان باشه، شما انتخاب داری یا با فاعل یعنی این فی، این دختر یا این سوشا اکارد داشته باشی، چه به لحاظ مسکولان فمینن چه به لحاظ سنگولی پلوریل، و یا با خود کلمه ار که مسکولانه. وقتی یه چیز هست مثل پروپوزیشن فقط میتونی با سوژه اکارد داشته باشی. حالا به هم بگو این پسرا به نظر میرسه که خیلی تکن هستن. تکن مسکولان، تکین فمینان، یعنی کسی که دوست داره دیگران مسخره کنه، دست بندازه سر به سر بذاره. garçon semble تکن. حالا با avoir l'air بگو بهم.